این اون قابلیاست که من خودم میپسندم و میدونم شما عزیزانم درست بکنید میپسندید. همینجام یه سلام به برای بچه افغانستان بدیم. آقا دمتون گرم و ما همتون رو دوست داریم. اینجا کامیونیتی بزرگی تو استرالیا دارن و منم خیلی دوست و رفیقای زیاد. سلام عرض میکنم خدمت شما رفقا. امروز میخوام یکی از غذاهای خوشمزه کشور افغانستان رو بهتون یاد بدم که البته تو ازبکستان هم میپزن و چند تا کشور دیگه، اما برای افغانستان من عاشقشم. قابلی پلو و معروف تو هر رستورانی خارج از کشور برید میشناسنش و میدونن و خیلی از خارجی ها خوردن و لذت بردن. امروز میخوام یه سبک ساده و آسون و خوشمزه شو بهتون آموزش بدم. بریم سراغ معرفی مواد اولیه. اینی که میبینید هویجه، من رندش کردم البته با دستگاه به این ضخامت. میبینید قدش هم همینقدر اندازه هویج، یک مقدار یه هویج کامل کوتاه‌تر باشه کفایت میکنه. نگاه کنید سایزاشو. بعد تو آب گذاشتم که سیاه نشه. برای 2 نفر من 4 تا دونه هویج زدم. 4 تا هویج متوسط دوست دارم پر هویج باشه و خودشو نشون بده. پس هویجا رو خلالی میکنیم. حالا بعدا من آبشو جدا میکنم و باقیشو بهتون میگم. 2 تا دونه لمشنگ یا ماهیچه داریم. حالا میتونید از گوشت معمولی گوسفندم استفاده کنید، اینا گوسفندی هستن. 2 تا دونه پیازم گذاشتم که اینو با این بپزم. این از این جدا من بذارمش کنار. نمکم به اندازه لازم. بیایم سراغ اینجا. اینی که میبینید برای تزیین روش نیاز به خلال بادوم داریم، نیاز به خلال پسته داریم. البته من پسته خورده گرفتم، خیلی خوشگلتر خودشو نشون میده. 1 قاشق هم شکر داریم اینجا. خب برای هر نفرم من اینجوری بهتون آسونشو بگم، 1 مش کشمش داریم برای هر نفری که میخواید بریزید. 1 مش کشمش. من 2 تا ماهیچه دارم، 2 تا کشمش میریزم. این از این. نیاز به یه دستگاه دارم، اگه نداشتید میتونید عیناً من سنتی بساینش. بریم سراغ ادویه هاش که قرار درست بکنیم. یه تیکه کوچولو دارچین داریم به اندازه 1 بند انگشت. 4-5 دونه هل داریم. زیره داریم به اندازه 1 قاشق غذاخوری. فلفل سیاه به اندازه 1 قاشق غذاخوری و اینم گل رز خشک شده است که بهش طعم و عطری باور نکردنی میده. اینم برنجیه که از قبل من خیسش کردم. من تو ماگ، تو این لیوانای بزرگ کافی خوری پیمونه منه، از 1 پیمونه تقریبا بیشتره. حالا شما بخواید بذارید 3 تا پیمونه برنج بذارید. این از این. میریم سراغ مرحله اول کار و کارمون رو شروع بکنیم. روغنم به اندازه لازم. میریم برای سرخ کردن ماهیچمون. پیازا رو به این شکل خرد میکنیم و این پیازا رو با ماهیچمون داخل روغن تفتش میدیم. اینو بذارم کنار. پس پیازا شد به این اندازه خلالی. حالا میام سراغ درست کردن ادویه‌اش. این باید با ادویه‌اش بپزه و قل بخوره تا اون مزه جادویی توش ایجاد بشه. غذاهایی که توش زیره داره بدونید که غذاهای خوبیه و یه تاریخچه‌ای پشتشه همیشه. من دارچینم زیاد بود، اون یه تیکه رو ورش داشتم. حالا اینو باید به اندازه‌ای بساومش که پودر بشه. میساوم و برمیگردم. خب حالا تو این مرحله پیازو با ماهیچمون با گوشتمون در واقع تفتش میدیم به اندازه‌ای که تمام رنگش تغییر بکنه، یعنی کلاً به این شکل بشه، رنگ پریده بشه. حالا میریم سراغ ادویه‌مون. به اندازه 1 و 2 قاشق از ادویه‌مون هم میریزیم داخلش. یه ذره دیگه هم مونده که اینو لابلای برنج میزنیم که عطرش داخل برنج هم در بیاد. حالا با این تفتش میدم و زمانی که آماده شد بهتون نشون میدم. خب به این مرحله که رسید یه مقداری پیازا تیره شد. حالا دقیقاً تو این مرحله آب جوشمون رو بهش اضافه میکنه. حالا ممکنه سوال پیش بیاد چقدر آب جوش؟ من 3 پیمونه برنج دارم تقریبا. به اندازه 4 پیمونه آب میریزم که اگه بخارم شد بمونه، چون قرار برنجم تو این آب دم بکشه. حالا میذارم ماهیچه ها تقریبا 95% بپزه و برمیگرده. خب یه مقداری که قل خورد تقریبا 50-60% که پخت، به اندازه لازم بهش نمکم اضافه میکنیم. من 1 قاشق نمکم اضافه میکنم. در رابطه با رنگش
اگه یه قابلی خوب میخواید داشته باشید، اینم رنگش باید اینجوری دارک باشه، یه مقداری تیره باشه که بتونه رنگ برنجم تغییر بده. اگه ادویه‌تون رو خوب انتخاب کنید نیازی نیست که دیگه بهش برای تیره شدنش چیزی اضافه بکنید. حالا زمانی که پخت بهش برنج رو اضافه میکنم و بهتون نشون میدم. خب ماهیچه ها به این شکل در اومد، آبش هم باید به همین شکل تیره باشه، چیزی بهش دیگه اضافه نمیکنیم. حالا ماهیچه ها رو در میارم و نگاه میکنم ببینم آیا آبی که داره برنجم میتونه توش بپزه یا نه. این آبی که الان داخل این هست دقیقاً با برنج من اندازه است و یکیه. برنجمو که داخلش بریزم میپزه. اما قبل برنج میریم سراغ سرخ کردنی ها، بهتون نشون بدم. این آبو بذاریم کنار، ماهیچه ها رو هم کنار تا بهتون بگم چیکار کنیم. این از پیازامون به شکل حبه قندی خوردشون کردم. برش‌هایی به اندازه یه انگشت بندازید و پیاز قرمز هم استفاده کنید. پیاز قرمز تأثیر به سزایی تو طعم این چیزی که داریم درست میکنیم داره، خیلی مهمه. ببینید همشون به این شکل در اومد. حالا اینا رو میبرم برای سرخ کردن، مرحله به مرحله بهتون نشون میدم که چیکار باید بکنم. خب این اون پیازاییه که بهتون گفتم حبه قندی خوردش کردم. نگاه کنید تفت دادم، طلایی شده. ببینید به این شکله، میبینید باید رنگش کاملا تغییر کنه. رنگش که تغییر کرد برای شاینش، برای اینکه براق‌تر بشه و شاینی تر بشه، کشمیشمون هم خوشخوراک‌تر بشه، تو همین زمان کشمیشم با این مخلوطش میکنیم و به اندازه 1 دقیقه تفتش میدیم. ورش میدارم جداش میکنم، میره نوبت هویجمون میشه. پس با زمانی که با پیاز طلایی شده مخلوطش کردی دقیقاً 2 دقیقه تفتش بدی و ورش شد. خب 2 تا دلیل داره که من هویج سرخش میکنم. 1 برای اینکه براق‌تر بشه و شاینی تر بشه و 2 برای اینکه مقاومتش بالاتر بره، زمانی که میره داخل با برنج پخته بشه شکننده نشه. اما ما هویج سرخ کرده نمیخوایم. چه اندازه‌ای باید اینو ما سرخش کنیم؟ با حرارت ملایم رو به بالا که زمانی که هویجامون رو گرفتیم به این شکل برگرده، یعنی فلکسیبل بشه، نرم بشه و کمی هم شفاف. پس نذارید هویجتون سرخ بشه. هویج سرخ کرده نیاز ندارید. زمانش هم با حرارت ملایم رو به بالا تقریبا فکر میکنم 5-6 دقیقه تفتش بدیم کفایت میکنه. خب هویجه که تقریبا به این مرحله رسید، یعنی نرم شد و فلکسیبل شد، تو همین مرحله اون یه قاشق شکری هم که داشتیم بهش اضافه میکنیم تا خوشمزه تر و خوش‌طعم‌تر بشه. این کار تاثیر به سزای توش داره، حتما فراموشش نکنید. خب هویجام آماده شد و به همون اندازه که میخوام پخته. ببینید قشنگ فلکسیبل و همشون نرمه به این شکل. میبینید دیگه نمیذارم برشته تر بشه بخواد طلایی بشه. یه کشمش و پیاز و یه مقدارش رو برای تزیین روش برداشتم و همینطور هویج و اینم با این مخلوطش میکنم. میبینید بیس کارمون آماده شده. روغن زیادی هم نداره، خیلی دقت کنید که روغن زیاد نزنید که چرب بشه. قابلی باید چرب باشه ولی چربیش اگه بیش از حد بشه طعم اصلی غذا فراموش میشه. خاموش میکنم میذارم کنار، میریم سراغ مرحله بعد. خب برنجم میارم داخل آب گوشت میریزم به این شکل. فقط مراقب باشید که آب گوشتتون با برنجی که دارید اندازه باشه، چون اگه اندازه نباشه یا شفته میشه و یا خراب میشه. حالا میذارم این یک مقداری که قل خورد و نرم شد، هویجارم تو همون مرحله بهش اضافه میکنم و اون مرحله رم کامل بهتون نشون میدم. الان ببینید آب ما با برنجمون دقیقاً به همون اندازه‌ایه که میخوایم. حالا میذارم آروم تا قل اولو بخوره. خب آب برنجمون تقریباً کشیده شد. میبینید یه مقداری هم آب داخلش هست، نه 100%. حالا ادویه‌مون رو سعی میکنیم بریزیم داخلش و یه همه مشتی بهش بزنیم. خب این از این دیگه خیالم راحت شد و مطمئنم که برنجم خمیر یا کته نمیشه، چون آبش دقیقاً به اندازه است. حالا اینا رو هم که سرخ کردیم باهاش مخلوط میکنیم. اینا رو هم باهاش مخلوط میکنم و
یه قابلی ساده و راحت براتون درست کردم. چند بار این کارو بکنید قلقش دستتون میاد و جزو غذاهایی میشه که مطمئنم جزو غذای همیشگیتونه. اینو من همش بزنم مرتب کنم و اون ماهیچه ها رو بیارم رو تاپش بذارم. خب مرحله آخره. رنگش خوبه، یه رنگ یه ذره بالاتر میگیری، یه رنگ معقوله، یه رنگ خوبه و ماهیچه ها رو میذارم کنارش. اینم از ماهیچه ها. و درشو میذاریم با شعله کم و ملایم میذاریم تا کامل دم بکشه. خب به به، اینم از قابلیمون، برنجمون دونه دون در اومده و کاملا خوش رنگ. این اون قابلی هاست که من خودم میپسندم و میدونم شما عزیزانم درست بکنید میپسندید. همینجا یه سلام برای بچه افغانستان بدیم. آقا دمتون گرم و ما همتون رو دوست داریم. اینجا کامیونیتی بزرگی تو استرالیا دارن و منم خیلی دوست و رفیقای زیاد دارم. این غذا جزو غذاهای مورد علاقه خودمه. حالا من میرم برای تزیین کردنش و برمیگردم. به به، غذای ما آماده شد. امیدوارم که این غذا رو درست بکنید و از درست کردنش لذت ببرید. جا داره همینجا از خانومم تشکر کنم، خیلی برای این فیلم واقعا زحمت کشید. هی قطع کردیم وصل کردیم چسبوندیم. آقا خواستم بهتون بگم که همتون رو دوست دارم. از خدا بهترینا رو براتون آرزو میکنم. برای بچه افغانستان رو خیلی دوستشون دارم و عاشق غذاهاتونم. حالا میگن ما رفتیم تو کار قابلی، ما اینجا قابلی پزی هم میکردیم، شاید روزی 200 پست 300 پست غذا میپختیم. من تو رستوران افغانی هم کار کردم و اکثر غذاهاشون رو بلدم. هر جای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. چاقو رو دیدید پیاز خورد کردم، لینکش این پایین میذارم بخرید، فرقی نمیکنه برای بچه افغانستان برای بچه ایران. دمتون گرم، خدا رو نگهدارتون.